تاریخ قصه‌ایه که زنده ها از راه‌های رفته آدمایی می‌نویسن که دیگه نیستن و تموم شدن. توی بیشتر این قصه ها آدمای تاریخی یا میشن دیو سیاه یا میشن پری سفید. عین قصه مادر بزرگا، همونقدر غیر واقعی. خوب از خودمون بپرسیم که چرا تاریخ میخونیم؟ دنبال واقعیت ها هستیم یا قصه شاه پریون؟ اگه دنبال واقعیت های تاریخی میگردیم، فکر کنم تاریخی رو که قبلا خوندیم باید دوباره بخونیم تا شاید تونستیم دیگه آدمای تاریخی رو شبیه دیو و پری نبینیم و تازه اون موقع است که میتونیم بگیم به جای قصه مادر بزرگ داریم تاریخ روایت میکنیم. من اشکان هستم، یک مورخ ناشناس و اینجا میراث خاکستری. اگه خاطرتون باشه تو قسمت قبلی 2 سوال مطرح کردیم. اول اینکه آیا ایران در دوران پیش از قاجار هیچ وقت کشوری شکوهمند بوده یا نه؟ و بعدم پرسیدیم اگه در جایی از تاریخ شکوهمند بوده چی شد که اون شکوه از بین رفت؟ برای رسیدن به این سوالا که سوالای اساسی و مهمی هم هستن، دوباره توی زمان باید سفر کنیم و این دفعه باید بیشتر به عقب برگردیم. باید بریم به اصفهان در عهد صفویان. در اواسط دوره صفویه جهانگردای زیادی از ایران و پایتخت اون یعنی اصفهان بازدید کردند و گزارش‌های زیادی هم نوشتن که خوشبختانه ما به خیلی از اونا دسترسی داریم. 4 تا از مشهورترین این جهانگردا، شاردن، دلاواله، اولاریوس و تاورنیان، که نه تنها ایران رو سرزمینی آباد و پیشرو با شکوه توصیف کردن که به عقیده اونها اصفهان یعنی پایتخت صفویان یک شهر شگفت‌انگیز و پیشرو بوده. این قصه رو تا اینجا داشته باشین که در قسمت‌های بعدی مفصل در موردش صحبت می‌کنیم، ولی لازمه که یک کمی از قصه اصلی دور بشیم تا یه مطلب خیلی مهمی رو درباره روایت‌های تاریخی و ارزش تحلیلی اونا خدمتتون عرض کنم. در ابتدای این برنامه من به نوشته‌های اشاره کردم، یعنی سفرنامه‌ها. شما ممکنه تو خوندن تاریخ، مخصوصاً در تاریخ معاصر، به اسناد مشابه دیگه‌ای هم بر بخورین که تقریباً همین ارزش اسنادی رو تو تاریخ نگاری دارن. اسنادی مثل تاریخ شفاهی، خاطرات سیاسی یا چیزایی مثل این. این نوع اسناد در حقیقت انتقال یک نگاه فردی به صورت کیفی در قالب یه روایته که به عنوان اسناد تاریخی مورد استناد قرار میگیرن. حالا این نگاه فردی، صورت کیفی و قالب روایی یعنی چی؟ یعنی اینکه نویسنده یا گوینده بر اساس تجربه های زیسته خودش روایتی رو مطرح میکنه که الزاماً به این معنی نیست که ادعاهای مطرح شده رو بشه به صورت علمی اندازه گیری کرد. برای این مثال، عبارتهایی مثل سرزمینی آباد، مردمانی خوب و خونگرم، مهمان نواز، پاک، تمیز، ما نمیتونیم توصیفایی از این دست رو اندازه گیری کنیم که خودش مشکل بزرگی در تحلیل دقیق برای ما به وجود میاره. مشکل اساسی این روایت ها نگاه فردی یا همون سابجکتیو راوی بر اساس تجربه زیسته خودشه که نقش اساسی در توصیف رخدادها، افراد، مکانها یا هر چیز دیگه ای داره. این توصیف‌ها معمولاً کمتر به شاخص‌های قابل اندازه‌گیری امکان تبدیل شدن دارن. برای روشن‌تر شدن موضوع من یک مثال میزنم. توی این مثال میخوایم به یه دوره فرضی تاریخی بریم، وقتی که مردم هنوز با شتر و اسب و قاطر سفر میکردن
و جغرافیای اونم یه شهر دورافتاده فراموش شده است که متوسط قد آدمهاش 158 سانتی متره. فرض کنیم که شما یه روز صبح خروسخون تصمیم میگیرین که جهانگرد بشین. راه میافتین و به اولین شهری که میرسین میبینین که متوسط قد آدمهای اون شهر 168 سانتی متره، یعنی 10 سانتی متر از متوسط قد مردمای ولایت شما بلندتر. و احتمالا شما توی سفرنامه‌تون می‌نویسین که آن سرزمین جدید سرزمین مردمان بلند قامت است. حالا فرض کنیم که جای 158 سانتی متر متوسط قد تو ولایت شما 178 سانتی متر بود. خب وقتی به شهری میرسین که قد متوسط 168 سانتی متره، یعنی 10 سانتی متر کمتر از متوسط قد تو ولایت شما، احتمالاً تو سفرنامه‌تون می‌نویسین که به سرزمین مردمان کوتاه قامت رسیدین. هر دوتای این روایت‌ها صادقانه بیان شدن، ولی برای کسی که میخواد از این نوشته‌ها به عنوان منبع تاریخی استفاده کنه، بدون داشتن شاخص قابل اندازه‌گیری، این توصیفات میتونه بسیار بسیار گمراه کننده باشه. جدای از این مسئله، مفهوم بعضی معیارهای توصیفی تو گذر زمانم تغییر میکنن. اگه 400 سال پیش مردم یه جامعه هفته یه بار به همون میرفتن، مردمای تمیز با بهداشتی بالا تلقی میشدن، ولی با نرم امروزی اگه کسی هفته یه مرتبه به همون بره، زیاد هم فرد پاک و پاکیزه‌ای به حساب نمیاد. علاوه بر اینا یه مشکل دیگه هم هست و اون این که اگه شما حتی عین یک روایت کیفی رو برای کسی بخونین، مخاطب شما توصیف رو در چارچوب تجربه زیسته خودش فهم میکنه. حالا یعنی چی؟ یعنی اینکه وقتی برای مخاطب بگین که فلان سرزمین مردمانی بلند قامت یا کوتاه قامت داره، تصویری که در ذهن مخاطب شکل میگیره اینه که قد متوسط مردمان سرزمین فلان از متوسط قد جامعه خودش بیشتر یا کمتره، در صورتی که این الزاماً منظور نظر نویسنده نبوده. این مشکل خیلی مشکل بزرگیه. البته مشکل که مال 5 دقیقشه، کلن یه معضل بزرگه که میتونه فهم تاریخ رو مخصوصاً در بین عموم جامعه به شکل ترسناکی تغییر بده و این تغییر میتونه زمینه رو برای فریب عمومی و احتمالاً سوء استفاده‌های سیاسی از تاریخ فراهم بکنه. ما یه قدری گفتیم که اون معضل چیه، ولی اگه بخوایم دقیق تر بشیم باید بگیم که ما همیشه باید توجه کنیم که علاوه بر تجربه زیسته که در موردش صحبت کردیم، علایق فردی و جمعی، فرهنگ، برخورداری اقتصادی، طبقه اجتماعی، باورهای دینی و حتی جریانهای خبری و هیجانهای کوتاه مدت بر درک مخاطب از روایتهای کیفی تأثیر بزرگی میذاره، تا جایی که به راحتی میشه برای بخش بزرگی از یک جامعه به جای تاریخ قصه مادر بزرگا رو تعریف کرد و بیشتر اون جامعه نه تنها با لذت جعلیات تاریخی رو گوش میکنن، که خیلی پیش اومده که با تعصب اون جعلیات رو حفظ میکنن و بدبختی اینه که به نسل بعد از خودشونم معمولاً انتقال میدن. میفرمایید خیر، بیاین امتحان کنیم. فرض کنین که در مورد جنگ دوم جهانی یک ادعای مطرح شده. حالا این ادعا کجا اومده خدا میدونه، ولی به هر حال مطرح شده که نازی‌ها در جبهه روسیه قصد داشتن از یک سلاح مرگبار و سری استفاده کنن که به دلیل نامشخصی اون عملیات شکست خورده و کسی به درستی از ماهیت اون سلاح خبر نداره و از اون بدتر این سلاح سری معلوم نیست بعد از جنگ به دست چه کسانی افتاده. توی 2 مستند جدا از هم این ادعا بررسی شده که با هم میبینیم. تاریخ نگاران واقعی
همیشه به دنبال رازهایی می‌روند که در دخمه‌های تاریک تاریخ گم شده است، مثل دخمه‌ای که در سال 2017 در دوسلدورف آلمان کشف شد. نازی‌ها برای حفاظت از اسناد محرمانه رایش سوم از بمباران گسترده و جاسوسان متفقین در سراسر آلمان سنگرهایی از بتون تقویت شده ساخته بودند که به آن بونکر گفته میشد. در سال 2017 یک کشاورز آلمانی در دوسلدورف یکی از همین بونکرها را پیدا کرد. زمانی که نیروهای ویژه ارتش در این بونکر رو بعد از چند روز تلاش بالاخره باز کردند، اسنادی به دست آمد که همه مورخین را شگفت زده کرد. این اسناد از سلاحی مرگبار خبر می‌داد که قرار بود با استفاده از آن گره جبهه روسیه برای نازی‌ها باز شود. جنگ دوم جهانی 8 ژانویه 1943 کمپ شماره 12 استالینگراد. در سرمای جانگ‌ها ژانویه 1943 در پشت دروازه‌های شهر استالینگراد یکی از افسران ارشد اس به نام رمز ایشواتزا ایزه فرمان محرمانه‌ای را از شخص پیشوا دریافت می‌کند تا عملیاتی را آغاز کند که حتی فرماندهان حاضر در جبهه هم از آن اطلاعی نداشتند. عملیاتی که نام آن در این اسناد آمده است: عملیات ایتا فوتس. بر اساس اسناد به دست آمده، همان شب یک محموله باری به صورت محرمانه در اختیار این افسر اس قرار گرفت. اما چه شد که این عملیات به وقوع نپیوست؟ و سوال مهمتر این است که سلاح مرگبار نازی‌ها اکنون در دست چه کسانی است؟ آیا باید منتظر جنگ سوم جهانی بود؟ این ادعاهاییه که به نظر میاد بر پایه فیلم‌های تخیلی شکل گرفته و هیچ سندی هم تا امروز به دست نیومده که این ادعاها رو ثابت بکنه. ولی قبل از هر حرفی من از منظر اخلاقی باید تاکید کنم که مستند اول هیچ پایه تاریخی نداره و فقط بر پایه تخیل ساخته شده. ولی با این وجود شما خودتون کلاه مبارکتون رو قاضی کنین. کدوم یکی از این دو مستند بیشتر مورد پذیرش قرار میگیره؟ تحلیل مستند اول خودش یه قصه جدیده که تو قسمت بعدی بهش میرسیم. اما تا اون موقع اینو تو ذهنتون داشته باشین که در ابتدای این قسمت ما متوجه شدیم که جهانگردای اروپایی در دوره صفوی ایران رو کشوری آباد و پیشرو توصیف کرده بودن. اگرم دنبال منابعش میگردین توی توضیحات براتون نوشتم. من اشکان هستم، یک مورخ ناشناس، و شما میراث خاکستری رو به تماشا نشسته بودین. اگر از این برنامه لذت بردین ما رو دنبال کنین و اگر دوست داشتین نظراتتون رو برامون بنویسین. حتما میخونیم و اگر پرسشی مطرح کرده باشین سعی میکنیم جواب بدیم. تا قسمت بعدی، بدرود.